گاز به اروپا امضا بکنه. پیش از پروازش آقای نتانیاهو گفتش که این گاز میتونه در سال 10 میلیون دلار درآمد جدید برای اسرائیل باشه. اسرائیل پیمان صلح امضا کردن و فروش گاز طبیعی به اونها میتونه پایه‌های صلح و همکاری را بین این کشورها و اسرائیل زیاد بکنه. وزیر انرژی اسرائیل آقای دکتر استاینیس هم خبر داد که صادرات گاز به اردن آغاز شده و به مصر هم در همین به همین زودی ها آغاز شده. طبیل نفت و مس و فلزات دیگر بوده ولی استخراج گاز در اقتصادی اسرائیل تأثیر بسیار زیادی خواهد داشت و این را هم باید بگم که حتما سعی خواهد کرد که این قرارداد و این سفر را نیز قسمتی از کمپین انتخاباتی خودش از دستاوردهای دولت خودش تلقی بکنه و از اون در انتخابات پیش رو استفاده بکنه. قبلا قرار بود بابک که این لوله خط لوله گاز از طریق ترکیه به اروپا بره. چی شد که اسرائیل یونان و قبرس رو ترجیح داد؟ برکسی پنهان نیست که ترکیه پیش از روی کار آوردن دولت اسلامگرای آقای دوستان نزدیک اقتصادی و بازرگانی اسرائیل بود ولی پس از اون روابط بسیار سرد شد بین اسرائیل و ترکیه. حتی پس از کشته شدن 9 نفر شهروند ترکیه در کشتی مرمره که قرار بود محاصره دریایی غزه را بشکنه، روابط به حدی سرد شد که کشورهای خود بازگردوندن و از اون روز به بعد تقریبا هر چند گاهی یک بار سخنان بسیار سخت و گزندهای بین آقای نتانیاهو و اردوغان رد و بدل میشه و در این فضا ترکیه ترجیح میده و بدین سان این فرصت از دست ترکیه هم خواهد رفت. دولت ترکیه با این وجود خواستار تعریف کردن در ایجاد این لوله گاز شده بود. حتی گفته بود که این لوله گاز که از طریق یونان و قبرس قرار اسرائیل همکاری بازرگانی داشته باشه ولی همانطوری که گفتیم اسرائیل قبرس و یونان را ترجیح داد تا ترکیه. خوبتی اسرائیل در تلاوی ممنونم. کریستینا خوب فضانورد سازمان فضایی آمریکا رکورد طولانی ترین مدت اقامت زنان در فضا را شکست. البته خانم خوب هنوز به زمین بر نگشته باشه، هفته دیگر تا پایان ماموریتش در ایستگاه فضایی بین‌المللی باقی مانده. فضانورد 40 ساله آمریکایی اسفند سال گذشته ماموریت خود را در فضا آغاز کرد. او از آن زمان تا کنون مهندس پرواز در ایستگاه فضایی بین‌المللی فعالیت می‌کند و روز شنبه 7 دی رکورد طولانی‌ترین اقامت زنان در فضا را شکست. رکورد قبلی اقامت زنان در فضا متعلق به پگی ویتسون فرمانده ایستگاه فضایی در سالهای 2016 تا 2017 بود که 288 روز را در ایستگاه فضایی بین‌المللی گذراند. شکستن این رکورد را شروعی برای گام‌های بعدی بشر در علم می‌داند. به اقامت طولانی مدت انسان در فضا و سفر به ماه و مریخ. Having the opportunity to be من زمانی که کوچک بودم آرزو داشتم برم اقامت ایستگاه فضایی افتخار بزرگه. برای کوچک هم خودش افتخاریه، اما خودش این دستاورد من کار کردن با یک گروه خوب و خیلی حرفه‌ایه که در اینجا یک گروهی که ما روی زمین پشتیبانی میکنن.